کودکی گهواره بودم یک زمان. مادرم با مهربانی الله گفت. روی لختی لطه ها بنمود کلان، از برایم یک شب آرام نخفت. نامی نیکم داد چون گنج جهان، تا که از نامم بیابم خیش را. نور بخشید روی راهم در حیات، تا که اندر عمر بینم پیش را. مادرم در تشویش این روزگار، دور بود از یار و خیش و اقربا. لیک هرگاه بیاید مهمان، از ته دل باز می گفت مرحبا. آه مادر، مادری در کوهسار، سربلند چون کوه ها پرورده‌ام. گرچه پستم در نظر بر هم نظر، باز هم چون کوهساران زنده‌ام. آه مادر، سربلند چون کوهساران زنده‌ام.